خدا روزی میده به انسان ها، بله، ولی بعضی‌ها هم فقیر نگه میداره، بله. اونی که روزی میده برای امتحانه، اونی که روزی نمیده برای امتحانه. امتحان چیه؟ کم کم مثل که داریم متوجه میشیم یه چیزایی رو. اصلا اساس زندگی ما در دنیا به امتحانه. آقا من رفتم تدبیر اقتصادی بسیار دقیق کردم، زندگیمو و معیشتش رو درست کنم طبق دستور اسلام، اما چه نتیجه‌ای گرفتم؟ خراب شده. بله، دستگاه امتحان یکی از اطلاعاتی که به ما میده همینه. اصلا خداوند متعال میفرماید بعضی از افراد رو تدبیر زیرکانه و هوشمندانه و درستشون رو برای رسیدن به مال رو من یه جوری خراب میکنم که به مال نرسن. بعد مقابل چشم او یه آدم بی تدبیر ساده لوح رو به همه نتایج اقتصادی بالا میرسونم تا همه بفهمن کار دست منه، کار دست تو نیست. بلا فاصله اونا هم که فرزند مادر هستن اینجا چی میگن؟ میگن پس ما دیگه تدبیر نمی کنی. چرا تدبیر نمی کنی؟ تو وظیفت تدبیر بکنی. چه فایده داره ما تدبیر بکنیم یه گوشش دست خدا باشه، یفی کشید چی؟ هیچی. تو میمونی سر کار، ملق میشی رو زمین. حالا وظیفتی بری تدبیر بکنی. تو فکر کردی خدا نیست بری تدبیر بکنی؟ مشرکانه میخواستی تدبیر بکنی، خب خیلی بی خود میکردی. تو فکر کردی خدا نیست بری تدبیر بکنی؟ ولی یکی دیگه هست مشرکانه داره تدبیر میکنه و به نتیجه میرسه. بنده خدا، اونو خدا اراده کرده که این نتایج رو بهش بده. اون حالا خودش بچه هست فکر میکنه که این نتایج مال تدبیر خودشه. تو قرآن کریم صریحا میفرماد اون باغدارانی که باغشون خیلی فربه شده بود فکر میکردن مال خودشونه، ارزه خودشونه. قارون فکر میکرد شایستگی خودش که اینقدر ثروت به دست آورده. واقعا هم نشسته حسابی تدبیر کرده، وقت گذاشته، یللی تللی نکرده، یه دفعی به دست نیاورده، اینا رو زحمت کشیده. ولی خدا میفرماد من اینا رو بهت دادم، از دستگاه امتحان من تدبیر تو عبور کرد، گفتم نتایجشو بهش بدید، نتایج زحماتی که گرفته بهش بدید. آقا شما داری توی این بحث کمی ما رو معلق بین زمین و آسمان میکنید. شما همجوری هستی عزیز من. یک کمی قرآن رو بخون. همه کارا رو خدا به خودش نسبت میده. شما هم وظایفتو در این حال تعلیق انجام بده. تعلق به دنیا نداشته باش، مثل کسی که فردا میخواد از دنیا بره برنامه‌ریزی کن، مثل کسی که تا آخر حیات میخواد زندگی کنه. به بقیهش به شما ربطی نداره. این بحثم معناش این نیستش که آقا بقیه تا من میگم بقیهش به شما ربطی نداره میگه من به نتیجه کاری نداشته باشم. میگم عزیز من، شما وظیفت اینه بر اساس رسیدن به نتیجه برنامه‌ریزی بکنی. وظیفت اینه، ولی به نتیجه نرسیدی بهش کاری نداشته باش، چون باید بره از دستگاه امتحان. ولی خدا من اینا رو بهت دادم، از دستگاه امتحان من تدبیر تو عبور کرد، گفتم نتایجشو بهش بدید، نتایج زحماتی گرفته بهش بدید تا همه بفهمن کار دست من، کار دست تو نیست.